هستم از کانال سارامون. خیلی خوشحالم با یه ویدیو ارباب حلقه دیگه در خدمتتونم. این هفته میخوام به یه موضوع خیلی جذاب بپردازم. حتما یادتونه که توی سری فیلم های ارباب حلقه ها شخصیت های فراوانی حضور داشتن و به نظر من این فیلم نقش اول نداره. یه جورایی همشون به عنوان قهرمان اصلی نقششون رو توی روند داستانی ایفا میکنن. اما اگر بیننده پروپاگورس این فیلم باشید متوجه میشید که چند شخصیت هستن که به نظرم خیلی بیشتر میشد بهشون پرداخت. به خاطر همین توی این ویدیو تصمیم گرفتم درباره 10 قهرمان ارباب حلقه ها که دست کم گرفته شدن صحبت کنم و معرفیشون کنم. پس بریم برای معرفیشون. برومیر ماجراجوی سختی با یاران حلقه توی سفر به سمت موردور تجربه کرد و در نهایت قسمت اول آخر فیلم خیلی مظلومانه توسط دشمن کشته شد. توی فیلم جوری نشون میداد که انگاری به حلقه چشم داره، ولی این نشون دهنده شخصیت واقعی برومیر نبود. در کل برومیر قصدش دفاع از فرودو بود. اون حتی زمانی که توسط اورک‌ها با تیر زخمی شده بود به جنگیدن برای نجات جون مری و پیپین ادامه داد. برومیر تا آخر برای نجات جون بقیه جنگید و نه تنها با دشمن جنگید بلکه با میل شدیدش برای به دست آوردن حلقه هم مبارزه کرد. در نهایت اون به شکل حماسی کشته شد و به عنوان یک قهرمان جون خودش رو برای مبارزه با بدی از دست داد. دقیقاً قضاوت مردمای ما هم همین شکلیه و متاسفانه هیچ وقت عبرت نمیگیریم. فارامیر مدام خودش رو ثابت میکرد، حتی زمانی که پدر بی‌لیاقتش آرزو کرد که کاش اون به جای برومیر مرده بود. یکی از هزاران علتهای بیپایان این که کتابهای تالکین به عنوان یکی از بهترین آثار ادبیاتی دنیاست اینه که تالکین مشکلات واقعی و حساس زندگی رو با دنیای فانتزی که در ارباب حلقه خلق کرده بود ترکیب میکرد. فارامیر توسط پدرش دنتور که همون مباشر گاندوره تضعیف شده بود. در واقع پدرش مدام اونو با فرزند بزرگترش یعنی برومیر مقایسه میکرد و با اینکه فارامیر پشتیبانی پدرش رو نداشت اما به یکی از بهترین قهرمانان کل این سگانه شد. فارامیر با اینکه میدونست تعداد نفرات ارتشش خیلی کمتر از سپاه دشمنه ولی با این حال پدرش به اون دستور داد که به اسکیلیاس حمله کنه و باعث سربلندی پدرش بشه. در نهایت فارامیر به اونجا حمله میکنه و در نتیجه حمله فارامیر با تیر زخمی و بیهوش میشه و پدرش به اشتباه فکر میکنه که فارامیر مرده. شخصیت فارامیر حتی زمانهایی که از درون زجر میکشید دائما نشان دهنده شجاعت و فداکاری بود. کسی بود که تو فیلم قسمت اول ارباب حلقه ها شورایی رو تشکیل داد که تو اون نژادهای گوناگون سرزمین میانه شرکت کردن. هدف از تشکیل این شورا انتخاب کسی بود که این حلقه رو به کوه نابودی ببره و نابود کنه. در گذشته دور شخصیت ایسیلدور انگشت سارون رو قطع میکنه و حلقه رو به دست میاره. پس از اون الرون اونو به کوه نابودی میبره تا حلقه رو نابود کنه و جنگ تموم بشه. ولی ایسیلدور توسط نیروی شیطانی دشمن وسوسه میشه و حلقه رو به درون آتش نمیندازه. اما نکته اصلی اینه که کسی که اونو به اونجا برد الرون. این الف بزرگ همیشه نیت مثبتی داشت و مدام سعی میکرد به بقیه و کسایی که تو جبهه خوبان بودن کمک کنه. برای مثال زمانی که فرودو توسط ویچ کینگ زخمی شد الرون کسی بود که زخمش رو درمان کرد. با وجود اینکه این زخم هیچ وقت به طور کامل درمان نمیشد اما الرون تمام تلاشش رو برای نجات جون فرودو انجام داد.
در نتیجه فرودو بهتر شد و در نهایت به ماجراجویی خودش برای از بین بردن حلقه ادامه داد. تریبرد یه درخت قولاسا بود که هم صحبت میکرد و هم راه میرفت. در ابتدا فکر میکرد که اون و انتهای دیگر رو نباید وارد جنگ برای نجات سرزمین میانه بکنه. با این حال مری و پیپین با یه فکر هوشمندانه به اون نشون دادن که جنگ و سارومان چه آسیبی به بقیه درختان وارد کرده. در نتیجه تریبرد قبول میکنه و از انتهای دیگه هم میخواد تا وارد جنگ بشن. در نهایت اونا به سارومان و ارتش اورکا حمله میکنن و باعث نابودی اونجا میشن. مری با اینکه جزئی از شورای الران نبود اما عضوی از یاران حلقه شد. پس از اینکه مشخص شد که گاندور، آراگون، لگولاس، گیملی و برومیر قرار فرودو رو تا موردور همراهی کنن، سم و مری و پیپین تصمیم گرفتن که با دوستشون به این ماجراجویی پرخطر و طولانی ملحق بشن. مری و پیپین به خاطر دوستی عمیقی که با هم دارن همیشه با هم دیگه بودن. زمانی که پیپین وسوسه شد تا به پالانتیر یا همون گوی بزرگ که کسی قرار نبود اونو لمس کنه دست بزنه، مری کسی بود که سعی داشت اونو از این کار منصرف کنه و به پیپین گفت باید به حرف گاندور تو این مورد گوش بدیم. در ارباب حلقه ها شاهد بودیم که یه عمر محاصره شدن توسط مردها باعث شد که ایون حس کنه از مردها ضعیف‌تره. تصمیمات شجاعانش باعث شد که نقش مهمی توی محافظت از مردم، خانواده و سرزمین میانه داشته باشه. همچنین شجاع بودنش باعث رسم موندن خانوما تو خونه و محافظت از فرزندان تو موقع جنگ شکسته بشه. درود به شرفت، درود به غیرتت زن، رو سفیدمون کردی. به طور مثال ایون تن به تن با ویچ کینگ از آگمار بر روی جانوری بزرگ سوار بود و به تئودون یورش برد مبارزه کرد. پس از اینکه تئودون به زمین افتاد، ایون بین اون و ویچ کینگ قرار گرفت و با فرمانده دشمن جنگید. تو این لحظه ویچ کینگ میگه که هیچ مردی نمیتونه اونو بکشه، که بعدش مری از راه میرسه و یه ضربه از پشت به ویچ کینگ میزنه و اون کلاه خود مردونش رو بر میداره و میگه که اون مرد نیست. ایون شمشیرش رو داخل فضای تاریک و خالی سر اون میبره و اونو میکشه. تکبیر! No! God, please, no! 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 خیلی خوب، بریم برای شخصیت چهارم که یکی از شخصیت‌های مورد علاقمه. فقط لطفاً قبلش برای اینکه از ویدیوهای جدید مخصوصاً ویدیوهای ارباب حلقه‌ایمون با خبر بشید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید. گالادریل تو ارباب حلقه ها به عنوان یکی از قوی ترین الفای تاریخ شناخته میشه که از دانش و علم اون کامل معلوم و مشخص بود. اون حاضر بود از هوشش برای کمک به دیگران استفاده کنه. نه تنها گالادریل باهوش و با تجربه بود، بلکه از ضعف‌های خودش آگاه بود. ما شاهد این ضعف‌ها موقع آزمایشش در مقابل حلقه یگانه بودیم. زمانی که با فرودو صحبت میکرد، اون پیشنهاد میده که حلقه رو به گالادریل بده و گالادریل اعتراف میکنه که از ته دل حلقه رو میخواد و اینجا چهره زیباش تبدیل به یه حالت شیطانی و شرورانه میشه. اما اونقدر قوی بود که از وسوسه‌اش برای گرفتن حلقه غلبه کنه. آرون یکی دیگه از الف‌های شجاع داستانه که از قلب خود پیروی میکنه و مثل هر قهرمان دیگه‌ای تو ارباب حلقه ها شجاعانه میجنگه. اون دختر الرانده و آراگون و هابیت ها رو پیدا میکنه و سریعا متوجه میشه که فرودو زخمی شده و باید اونو پیش پدرش ببره. آراگون پیشنهاد میده که اون این کارو میکنه،
اما آرون مخالفت میکنه چون میدونست که اسب سوار سریعه. آرون زمانی که به رودخونه بروینن میرسه با قدرت جادویی الفی سیلی رو فرا میخونه که اشباح حلقه یا همون نازگل رو با خودش ببره و تصمیم میگیره آرون برای بردن فرودو به جای آراگورن تصمیمی درست بوده که در نهایت برای نجات جون فرودو منجر شد. فقط یکی از بهترین اسب‌ها برای یکی از عاقل‌ترین شخصیت‌های ارباب حلقه ها یعنی گاندالف مناسبه. شادوفکس سریع، برازنده و وفادار بود، اما زمانی که صحبت از قهرمانان ارباب حلقه ها میشه اون توجه لازم رو دریافت نمیکنه. این اسب سفید به همراه همیشگی و وفادار گاندالف تبدیل شد و بیشتر اوقات اونو با سرعت زیاد به مکانهای مختلف میبرد. با اینکه مشخص حضور گاندالف برای نجات سرزمین میانه بسیار مهمه، اما باید گفت که بدون شادوفکس نمیتونست به موقع به مکانهای مختلف برسه. شادوفکس هیچ وقت در برابر بدی دچار ترس نشد. شاید چون شادوفکس توانایی تکلم نداشت باعث شده بود که به عنوان قهرمان توجه لازم بهش نشه. فرودو به عنوان حامل حلقه بسیار مناسب بود که به سختی میشه زیر سوال برد، چون فرودو در نهایت حلقه را نابود میکنه. ولی باید در نظر گرفت که سم به اندازه اون قهرمان ارباب حلقه ها محسوب میشه. با اینکه سم حامل حلقه به مردور نبود، اما پس از اینکه به طور مخفیانه به صحبت‌های شورای الراند گوش داد، تصمیم گرفت که دوستش رو توی این راه و ماجراجویی بسیار سخت یاری کنه. سم هیچ وقت فرودو رو ترک نکرد. هر چیزی که فرودو با اون مواجه میشد سم اونجا بود. حتی بین شیطان و فرودو ایستاد و حمایت فراوانی از فرودو کرد. قلب پاک سم دقیقا مثل مری و پیپین فقط باعث شد که یه دوست ثابت قدم، وفادار و شجاع باقی بمونه. هی روزگار، به این میگن رفاقت، به این میگن بدون چشم داشت همراه بودن. نه مثل بعضی که فقط اسمشون دوست و فامیل و فقط به زخمای آدم نمک میپاشن. تشویقشون بفرمایید. به نظرتون چطور بود؟ شخصیتی هست که شایسته حضور تو این لیست باشه؟ اگه دوست داشتید حتما برام کامنت کنید. سابسکرایب و زنگوله هم یادتون نره که هفته دیگه یه مطلب خیلی خیلی خفن براتون آماده کردم. دوستتون دارم. خدافظ.